Gustave Eiffel, il rentre à l'école centrale des arts et manufactures, une des grandes écoles d'ingénieurs. گوستاو ایفل در سال 1852 وارد مدرسه عالی سانترال شد که یکی از مهمترین مدارس مهندسی آن زمان بود. او ابتدا به فکر رشته شیمی بود چون عموش یک کارگاه شیمی داشت، ولی بالاخره به طرف ساختمان و سازه رفت و در مراحل اول ساخت پل‌های کوچک رو زیر نظر مهندسان دیگر دنبال کرد و بعد کم کم به مدیریت کارگاه‌های بزرگ رسید. از جمله در شهر بوردو کارگاه ساخت بزرگترین پل فلزی اون زمان رو مدیریت کرد و بعد هم در 32 سالگی شرکت خودش رو پایه‌گذاری کرد. Élève d'une grande école d'ingénieurs et qui a surtout en lui non seulement la capacité technique de maîtriser به ترتیب ایفل بر کار با فلز مسلط شد که اون موقع بسیار جدید بود و با موج گسترش راه آهن و انقلاب صنعتی همراه شد. او در این حال رهبری یک شرکت تجاری و مقاطع کاری رو یاد گرفت. بنابراین ایفل علاوه بر مهندس و فنشناس بودن یک مقاطع کار و اهل معامله هم بود. Eiffel a créé son entreprise, qui est une entreprise concurrente d'autres plus grandes entreprises. شرکت ایفل کم کم به مقام چهارم یا پنجم در میان شرکت‌های فرانسوی رسید و رقابت در بازارهای بین‌المللی رو آغاز کرد. اسم این شرکت هم اصلاً شرکت گوستاو ایفل بود. Et avec des entreprises étrangères sur des grands marchés internationaux. Et donc il va réussir au fond à développer une entreprise de construction métallique qui portait son nom d'ailleurs. البته مسلماً بدون برج ایفل شهرت او به این حد نمی رسید. این اثر باعث شد که نام ایفل جهانی بشه. De sa carrière de bâtisseur et lui a permis de rentrer en quelque sorte dans le panthéon des grands ingénieurs, des grands hommes et d'avoir un nom quasiment universellement connu aujourd'hui. Gustave Eiffel a exporté pas mal de réalisations. ایفل در واقع کارهاش رو صادر می‌کرد، یعنی عناصر پیش ساخته رو در کارگاه خودش در حومه پاریس می‌ساخت و بعد با کشتی یا قطار به محل می‌فرستاد و اون پل یا هر چیز دیگر در محل سوار می‌شد. Une construction, on pourrait dire, en kit ou en pièces détachées, en préfabrication. Et lui-même a été, en fait, une fois, à plusieurs reprises d'ailleurs, پلی که روی رودخانه دورو در پرتغال ساخته در واقع اولین کار مهم خارجی ایفل به حساب میاد. می شود گفت که ایفل یک سیستم پل‌های به اصطلاح قابل حمل رو ابداع کرد که در اون زمان خیلی سریع کار گذاشته می شد و البته از این محل درآمد خیلی زیادی هم به دست آورد. Quand on pense à préfabrication, on pense aussi à non seulement à des از یک نظر دیگر هم ایفل پیشرو بود و اون که بسیار به فکر ایمنی کارگرهاش بود. در طول ساخت برج ایفل فقط یک کارگر کشته شد که این در آن زمان استثنایی بود. همان موقع پل بزرگ اسکاتلند با 70 تلفات ساخته شد. envoyé ensuite sur place et ensuite monté sur place par une main-d'œuvre relativement peu qualifiée avec معروف است که ایفل در جوانی وقتی در بوردو کار میکرد یکی از کارگرهاش به رودخانه افتاد و داشت غرق میشد، ولی ایفل که ورزشکار خوبی هم بود به آب پرید و او رو نجات داد. Mais aussi d'ailleurs des profits non négligeables parce que ces ponts étaient plutôt bien vendus, aussi bien vendus que des grands viaducs beaucoup plus compliqués à construire. C'est non seulement un ingénieur, mais c'est un entrepreneur. به طور کلی گوستاو ایفل روحیه علمی داشت و بنابراین به آخرین پیشرفت‌های علمی و فنی زمانش کنجکاو بود. فراموش نکنید که دور تا دور طبقه اول برج ایفل او نام 72 دانشمند بزرگ فرانسوی رو نقش کرده. Tout autour du premier étage de la tour Eiffel, des noms de 72 savants français qui étaient ses prédécesseurs en quelque sorte et à qui en quelque sorte il rendait hommage. ایفل بعدها به یک حامی جدی علم تبدیل شد و میدونید که برج ایفل به یک مرکز آزمایش‌های علمی تبدیل شده بود، از هواشناسی گرفته تا مثلا آزمایش‌های مربوط به سقوط اجسام. Il a construit une soufflerie
au pied de la tour qu'il a déplacé. بعدها هم که میدونید آنتن امواج رادیویی در بالای برج ایفل مستقر شد. En permettant à l'autorité militaire d'installer une antenne à partir du 3e étage de la tour. Et donc il a cherché à accompagner, à ایفل financer خودش هزینه همه این آزمایش ها رو تأمین میکرد، چون در قرن 19 اندیشه ترقی علمی و فنی الزاماً به معنای پیشرفت و ترقی اجتماعی و انسانی بود. Et donc, dans l'esprit du 19e siècle, un progrès social et humain.